آرمان بس کن دیگه. من تا کی باید پیشت منت کشی کنم؟ چرا این کارو کردی؟ من همدن این کارو نکردم که. زنداداش زرین منو به زور با خودش برد. من به خاطر رفتنت با زنداداش عصبانی نیستم. پس به خاطر اینکه شما از دست دادیم عصبانی هستی؟ قرارشان بره به جهنم. میدونی 6 ساعت من بهت هیچ دسترسی نداشتم. من 1 ساعت باهات حرف نزدم. میدونی حالا روزم چی میشه؟ میدونم آرمان، اما تقصیر منم نیست دیگه. شارژر خراب شده بود و من از تلفن خونم بهت زنگ زدم اما گوشیت یک سره مشغول بود. از گوشی زنداداشم استفاده کردم اما تماس برقرار نمیشد. من 100 دفعه به زنداداش زنگ زدم. 50 بارم بهش پیام فرستادم و نوشتم به تارا بگو که با من تماس بگیره، اما اون 1 بارم تماس گرفت. ممکنه گوشیش سایلنت بوده باشه. من فکر میکنم اونو عمدن این کارو کرده. چطور؟ چون اون میخواد بین ما اختلاف به وجود بیاره. آرمان، تو چطور میتونی همچین حرفی رو بزنی؟ به همون حسادت میکنم. آرمان، حالا واسه یه مسئله کوچولو نمیتونیم توی خونه دعوا را بندازیم. آرمان، قول بده که دیگه این اتفاق نمیافته. نمیافته. قول بده. قول میدم اتفاق نمیافته. دیگه گوشیت خاموش نشه. نخواهد بود. همیشه 2 تا گوشی داشته باش. من برات میخرم. باش عالیه. لطفاً عزیزم، نگرانت میشم. معذرت میخوام. الکی منو عصبانی کردی. لطفاً یه لیوان آب برام بیار. از اول میگفتی. همین الان از آشپزخونه اومدم. باشه بابا، خودم میرم بیارم. تو بشین، الان میارم. ساکت، صدا در نیاد. حمایتتون رو نشون بدید. لایک و اشتراک گذاری فراموش نشه. حال دم هرم تو